نون خاء يا حاء با جيم با ميم يا ميم نون ميم تا ميم ثا ميم با يا يا نون يا تا يا ثا يا نون با لام تا نون لام با يا لام يا تا لام ثا لام نون با نون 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 يا نون يا تا نون ثا نون نون يا نون ثا خاء با جيم تا تا يا جيم با صاد با خاء تا با جيم تا با ها يا ها تا ها يا ها